درس 6 Lesson 6 بخش 1 Part 1 واژگان Vocabulary گل گل گلدان گلدان گلدون گلدون شکوفه شکوفه برگ برگ یاس یاس نرگس نرگس خیابان خیابان خیابون خیابون کوچه کوچه میدان میدان میدون میدون راه راه مغازه مغازه دکان دکان دکون دکون فروشگاه فروشگاه قصابی قصابی نانوایی نانوایی نونوایی نونوایی لبنیاتی لبنیاتی خاربار فروشی خاربار فروشی سبزی فروشی سبزی فروشی میوه فروشی میوه فروشی بوقلمون بوقلمون مرغ مرغ ماهی ماهی پیاز پیاز سیب زمینی سیب زمینی گوجه فرنگی گوجه فرنگی کاهو کاهو خیار خیار خربزه خربزه هندوانه هندوانه هندونه هندونه موز موز برنج برنج روغن روغن تخم مرغ تخم مرغ ارزان ارزان ارزون ارزون گران گران گرون گرون صبح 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 فردا صبح فردا صبح دیروز صبح دیروز صبح امروز صبح امروز صبح صبح بخیر صبح بخیر آنه صبحانه ظهر ظهر فردا ظهر فردا ظهر نهار نهار عصر عصر فردا عصر فردا عصر شام شام لذیذ لذیذ غذا غذا مردم مردم فصل فصل بهار بهار تابستان تابستان تابستون تابستون پاییز پاییز زمستان زمستان زمستون زمستون
پول، پول، تومان، تومان، تومن، تومن، ریال، ریال، هزار، ازار، کیلو، کیلو، کم، کم، کمی، کمی، یک کمی، یک کمی، زیاد، زیاد، بیشتر، بیشتر، دیر، دیر، زود، زود، دور، دور، نزدیک، نزدیک، دراز، دراز، کوتاه، کوتاه، خریدن، خریدن، بودن، بودن، رفتن، رفتن، آمدن، آمدن، اومدن، اومدن، نشستن، نشستن، از، از، تا، تا، در، در، به، به، چرا، چرا، هر، هر روز، هر روز، هر کس، هر کس، هر کسی. هر کسی. صفت برتر. Comparative adjective. مرد جوان، مرد جوان، مرد جوانتر. مرد جوانتر. این مرد جوانتر از آن مرد است. این مرد جوانتر از آن مرد است. تمرین 39. Exercise 39. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. سیب شیرین، سیب شیرین، سیب شیرینتر، سیب شیرینتر. این سیب شیرینتر از آن است. این سیب شیرینتر از آن است. این سیب شیرینتر از اونه. این سیب شیرینتر از اونه. سیب شیرینتر مال شماست. سیب شیرینتر مال شماست. سیب شیرینتر مال شماست. سیب شیرینتر مال شماست. دیروز سردتر از امروز بود. دیروز سردتر از امروز بود. شما پیرتر از همه اید. شما پیرتر از همه اید. شما پیرتر از همه اید. شما پیرتر از همه این. کدام خانه بیشتر اتاق دارد؟ کدام خانه بیشتر اتاق دارد؟ کدوم خونه بیشتر اتاق داره؟ کدوم خونه بیشتر اتاق داره؟ این بهتر است یا آن؟ این بهتر است یا آن؟ این خوبتر است یا آن؟ این خوبتر است یا آن؟ این بهتره یا اون؟ این بهتره یا اون؟ پول کی کمتر است؟ مال من یا مال او؟ پول کی کمتر است؟ مال من یا مال او؟ پول کی کمتره؟ پول کی کمتره؟ کدام راه درازتر است؟ از تهران تا رشت یا از تهران تا کرمان؟ کدام راه درازتر است؟ از تهران تا رشت یا از تهران تا کرمان؟
کدوم راه درازتره؟ از تهران تا رشت یا از تهران تا کرمان؟ کدوم راه درازتره؟ از تهران تا رشت یا از تهران تا کرمان؟ امروز حالم بهتر است. امروز حالم بهتر است. امروز حالم بهتره. امروز حالم بهتره. در ایران گوشت گوسفند گرانتر از گوشت گاو است. در ایران گوشت گوسفند گرانتر از گوشت گاو است. مرغ ارزانتر از گوشت گوساله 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 است. ماهی لذیذتر از مرغ است. ماهی لذیذتر از مرغ است. ماهی لذیذتر از مرغه. ماهی لذیذتر از مرغ. خیابان ری کوتاهتر از خیابان انقلاب است. خیابان ری کوتاهتر از خیابان انقلاب است. خیابون ری کوتاهتر از خیابون انقلابه. خیابون ری کوتاهتر از خیابون انقلابه. آنها دیرتر از ما آمدند و زودتر رفتند. آنها دیرتر از ما آمدند و زودتر رفتند. اونا دیرتر از ما اومدن و زودتر رفتند. اونا دیرتر از ما اومدن و زودتر رفتن. امشب حالش خیلی بهتر است. امشب حالش خیلی بهتر است. امشب حالش خیلی بهتره. امشب حالش خیلی بهتره. اکبر 18 تومان بیشتر از ناهید دارد. اکبر 18 تومان بیشتر از ناهید دارد. اکبر 18 تومان زیادتر از ناهید داره. اکبر 18 تومان زیادتر از ناهید داره. 3 کیلو کاهو خیلی ارزانتر از 2 کیلو موز است. 3 کیلو کاهو خیلی ارزانتر از 2 کیلو موز است. 3 کیلو کاهو خیلی ارزانتر از 2 کیلو موزه. 3 کیلو کاهو خیلی ارزانتر از 2 کیلو موزه. تمرین 40. Exercise 40. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. شهر بزرگ. شهر بزرگ. بزرگترین شهر. بزرگترین شهر. تهران بزرگترین شهر ایران است. تهران بزرگترین شهر ایران است. میدان فردوسی کوچکترین میدانهای تهران است. میدان فردوسی کوچکترین میدانهای تهران است. اینها کوچکترین میدانهای تهرانند. اینها کوچکترین میدانهای تهرانند. تمرین 41. Exercise 41. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. دیشب سردترین شب سال بود. دیشب سردترین شب سال بود. تابستان گرمترین فصل است. تابستان گرمترین فصل است. تابستون گرمترین فصله. تابستون گرمترین فصله. تابستون گرمترین فصله. حسن بهترین دانشجوی دانشگاه تهران است. حسن بهترین دانشجوی دانشگاه تهران است. حسن بهترین دانشجوی دانشگاه تهرانه. حسن بهترین دانشجوی دانشگاه تهرانه. برادر شما بهترین دوست پسر من است. برادر شما بهترین دوست پسر من است. برادر شما بهترین دوست پسر منه. برادر شما بهترین دوست پسر منه. بهار زیباترین فصل سال است. بهار زیباترین فصل سال است. بهار زیباترین فصل ساله.
بهار زیباترین فصل ساله. زیباترین گلها کدام است؟ زیباترین گلها کدام است؟ زیباترین گلها کدومه؟ زیباترین گلا کدومه؟ یاس قشنگترین گلهاست. یاس قشنگترین گلهاست. اینها قشنگترین شکوفه های باغ شما هستند. اینها قشنگترین شکوفه های باغ شما هستند. اینها قشنگترین شکوفه های باغ شما هستند. اینا قشنگترین شکوفه های باغ شما هستند. مغازه رضا نزدیکترین مغازه به کوچه ماست. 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 بیشترین پول مال کیه؟ بیشترین پول مال کیه؟ این بزرگترین اتاق خانه من است. این بزرگترین اتاق خانه من است. این بزرگترین اتاق خونه منه. این بزرگترین اتاق خونه منه. ماهی لذیذترین غذای اوست. ماهی لذیذترین غذای اوست. ماهی لذیذترین غذای اونه. ماهی لذیذترین غذای اونه. تمرین 42. Exercise 42. به فارسی بنویسید و تکرار کنید. Put into Farsi and repeat. موز خیلی گرانتر از خیار است. موز خیلی گرانتر از خیار است. 4 کیلو هندوانه ارزانتر از 6 کیلو خربزه است. 4 کیلو هندوانه ارزانتر از 6 کیلو خربزه است. زمستان خیلی سردتر از پاییز است. زمستان خیلی سردتر از پاییز است. بهار کمی خنک‌تر از تابستان است. بهار کمی خنک‌تر از تابستان است. بهار یک کمی خنک‌تر از تابستان است. بهار یک کمی خنک‌تر از تابستان است. غذای شما خیلی لذیذتر از مال منه. غذای شما خیلی لذیذتر از مال منه. غذاتون خیلی لذیذتر از مال منه. غذاتون خیلی لذیذتر از مال منه. مرداد گرمترین ماه تابستان است. مرداد گرمترین ماه تابستان است. بهترین صبحانه تخم مرغ و کره است. بهترین صبحانه تخم مرغ و کره است. خوبترین صبحانه تخم مرغ و کره است. خوبترین صبحانه تخم مرغ و کره است. اونا 13,000 زیادتر از تو دارن. اونا 13,000 زیادتر از تو دارن. اونا 13 ریال بیشتر از تو دارن. اونا 13 ریال بیشتر از تو دارن. فروشگاه سپه بزرگترین فروشگاه شهر شماست. فروشگاه سپه بزرگترین فروشگاه شهر شماست. او زودتر از همه رفت. او زودتر از همه رفت. مصدر Infinitive. خریدن. خریدن. خرید. خرید. رفتن. رفتن. رفت. رفت. آمدن. آمدن. آمد. آمد. بودن. بودن. بود. بود. نشستن. نشستن. نشست. نشست. گذشته ساده. Simple past tense. رفتم. رفتم.
من رفتم. من رفتم. رفتی. رفتی. تو رفتی. تو رفتی. رفت. رفت. او رفت. او رفت. رفتیم. رفتیم. ما رفتیم. ما رفتیم. رفتید. رفتید. رفتین. رفتین. شما رفتید. شما رفتید. شما رفتین. شما رفتین. رفتند. رفتند. رفتن. رفتن. ایشان رفتند. ایشان رفتند. ایشون رفتند. ایشون رفتن. آنها رفتند. آنها رفتند. اونا رفتند. اونا رفتن. تمرین 43. Exercise 43. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. دیروز 3 کیلو سیب زمینی از سبزی فروشی خریدم. دیروز 3 کیلو سیب زمینی از سبزی فروشی خریدم. شما دیروز صبح 2 کیلو گوشت گوسفند از قصابی خریدید. شما دیروز صبح 2 کیلو گوشت گوسفند از قصابی خریدید. او دیروز عصر 2 مرغ و 3 ماهی خرید. او دیروز عصر 2 مرغ و 3 ماهی خرید. امروز صبح کمی پنیر از لبنیاتی نزدیک خانه‌مان خریدیم. امروز صبح کمی پنیر از لبنیاتی نزدیک خانه ما خریدیم. امروز صبح یک کمی پنیر از لبنیاتی نزدیک خونمون خریدیم. امروز صبح یک کمی پنیر از لبنیاتی نزدیک خونمون خریدیم. پریروز صبح ساعت 11 کجا بودید؟ پریروز صبح ساعت 11 کجا بودید؟ پریروز صبح ساعت 11 کجا بودین؟ پریروز صبح ساعت 11 کجا بودین؟ آنها دیشب ساعت 9 به خانه من آمدند. آنها دیشب ساعت 9 به خانه من آمدند. تو روی این صندلی نشستی ولی دوستت آنجا نشست. تو روی این صندلی نشستی ولی دوستت آنجا نشست. کی به اینجا آمدید و کی اینجا بود؟ کی به اینجا آمدید و کی اینجا بود؟ چرا دیر آمدید؟ چرا دیر آمدید؟ ببخشید فقط 5 دقیقه دیر اومدم. ببخشید فقط 5 دقیقه دیر اومدم. تمرین 44. Exercise 44. به فارسی بنویسید. Put into Farsi. شما نشستید. شما نشستید. من نشستم. من نشستم. او بود. او بود. اونا بودن. اونا بودن. خریدن. خریدن. ما اومدیم. ما اومدیم. او رفت. او رفت. او آمد. او آمد. تو خریدی. تو خریدی. من آمدم. من آمدم. شما اینجا بودید. شما اینجا بودید. نشستید. نشستید. او نشست. او نشست. ما رفتیم. ما رفتیم. ما بودیم. ما بودیم. آنها بودند. آنها بودند. شما خریدید.
شما خریدید. نشستیم. نشستیم. اونا روی صندلی‌ها نشستن. اونا روی صندلی‌ها نشستن. اونها روی صندلی‌ها نشستن. اونها روی صندلی‌ها نشستند. من یک هندوانه خریدم. من یک هندوانه خریدم. من یک هندوانه‌ای خریدم. من یک هندوانه‌ای خریدم. آنها از تبریز آمدند. آنها از تبریز آمدند. من در خانه بودم. من در خانه بودم. پدرش پارسال یک خانه کوچک خرید. پدرش پارسال یک خانه کوچک خرید. پدر او پارسال یک خانه کوچک خرید. پدر او پارسال یک خانه کوچک خرید. پدرش پارسال یک خانه کوچک خرید. پدرش پارسال یک خانه کوچکی خرید. خواهر من امروز صبح به کرمان رفت. خواهر من امروز صبح به کرمان رفت. خواهرم امروز صبح به کرمان رفت. خواهرم امروز صبح به کرمان رفت. از گیلان تا اهواز راه درازی است. از گیلان تا اهواز راه درازی است. به من. به من. به آنها. به آنها. به ایشان. به ایشان. به شما. به شما. به او. به او. به ما. به ما. به تو. به تو. از من به شما. از من به شما. از ما به آنها. از ما به آنها. از ما به ایشان. از ما به ایشان. از شما به برادر من. از شما به برادر من. از دیشب. از دیشب. از 10 تا 12. از 10 تا 12. از ساعت 5 تا ساعت 11. از ساعت 5 تا ساعت 11. از خانه تا فروشگاه. از خانه تا فروشگاه. دیر یا زود. دیر یا زود. همه اونا خونه بودن. همه اونا خونه بودن. تمام اونا خونه بودن. تمام اونا خونه بودن. من روی صندلی نزدیک او نشستم. من روی صندلی نزدیک او نشستم. بخش 3. Part 3. حال اخباری. Present indicative. رفتن. رفتن. رفت. رفت. رو. رو. میروم. میروم. میرم. میرم. می. میری. میرود. میرود. میره. میره. میرویم. میرویم. میریم. میریم. میروید. میروید. میرین. میرین. میروند. میروند. میرن. میرن. تمرین 45. Exercise 45. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. خریدن. خریدن. خرید. خرید. خر. خر. آمدن. آمدن.
آمد. آمد. آ. نشستن. نشستن. نشست. نشست. نشین. نشین. من هر روز 1 کیلو خیار از سبزی فروشی میخرم. من هر روز 1 کیلو خیار از سبزی فروشی میخرم. تو هر ماه 5 کیلو برنج از خاربار فروشی برادرت میخری. تو هر ماه 5 کیلو برنج از خاربار فروشی برادرت میخری. پدر افشین هر سال 1 گلدان بزرگ میخرد. پدر افشین هر سال 1 گلدان بزرگ میخرد. پدر افشین هر سال 1 گلدون بزرگ میخره. پدر افشین هر سال 1 گلدون بزرگ میخره. ما در زمستان بیشتر از تابستان شکر و روغن میخریم. ما در زمستان بیشتر از تابستان شکر و روغن میخریم. شما فردا صبح 1 خانه کوچک در خیابان ری میخرید. شما فردا صبح 1 خانه کوچک در خیابان ری میخرید. شما فردا صبح 1 خونه کوچیک تو خیابون ری میخرین. شما فردا صبح 1 خونه کوچیک تو خیابون ری میخرین. مردم در فصل تابستان میوه بیشتر میخرن. مردم در فصل تابستان میوه بیشتر میخرند. مردم در فصل تابستون میوه بیشتر میخرن. مردم در فصل تابستون میوه بیشتر میخرند. چرا مردم در فصل تابستان میوه بیشتر میخرند؟ چرا مردم در فصل تابستان میوه بیشتر میخرند؟ چرا مردم در فصل تابستون میوه بیشتر میخرند؟ چرا مردم در فصل تابستون میوه بیشتر میخرند؟ Exercise 46. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. من امشب به خانه می آیم. من امشب به خانه میایم. من امشب میام خونه. من امشب میام خونه. از کجا میایی و به کجا میروی؟ از کجا میایی و به کجا میروی؟ از کجا میایی و کجا میری؟ از کجا میایی و کجا میری؟ استاد فارسی هر روز به دانشگاه میآید. استاد فارسی هر روز به دانشگاه میآید. استاد فارسی هر روز به دانشگاه میاد. استاد فارسی هر روز به دانشگاه میاد. ما هر ماه به اینجا میاییم. ما هر ماه به اینجا میاییم. چرا ما هر ماه به اینجا میاییم؟ چرا ما هر ماه به اینجا میاییم؟ ما هر ماه میاییم اینجا. ما هر ماه میاییم اینجا. شما هر هفته به شهر ما میایید. شما هر هفته به شهر ما میایید. شما هر هفته به شهر ما میایید. شما هر هفته به شهر ما میایین. آنها فردا ساعت 8 صبح به مشهد میآیند. آنها فردا ساعت 8 صبح به مشهد میآیند. اونا فردا ساعت 8 صبح میان مشهد. اونا فردا ساعت 8 صبح میان مشهد. من روی این صندلی می نشینم. من روی این صندلی می نشینم. بهزاد همیشه روی آن صندلی می نشیند. بهزاد همیشه روی آن صندلی می نشیند. بهزاد همیشه رو اون صندلی میشینه. بهزاد همیشه رو اون صندلی می نشینه. شما کجا می نشینید؟ شما کجا می نشینید؟ شما کجا میشینید؟ شما کجا میشینین؟ ما زیر این درخت گیلاس می نشینیم. ما زیر این درخت گیلاس می نشینیم. ما زیر این درخت گیلاس میشینیم. ما زیر این درخت گیلاس میشینیم. تو نزدیک من می نشینی. تو نزدیک من می نشینی.
تو نزدیک من میشینی. تو نزدیک من میشینی. چرا تو نزدیک من مینشینی؟ چرا تو نزدیک من مینشینی؟ چرا تو نزدیک من میشینی؟ چرا تو نزدیک من میشینی؟ آنها دور از پنجره مینشینند. آنها دور از پنجره مینشینند. اونا دور از پنجره میشینند. اونا دور از پنجره میشینند. چرا شما همیشه روی این صندلی کوچک مینشینید؟ چرا شما همیشه روی این صندلی کوچک مینشینید؟ چرا شما همیشه روی این صندلی کوچیک میشینید؟ چرا شما همیشه روی این صندلی کوچیک میشینین؟ تمرین 47. Exercise 47. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. هستن، هستن، هست، هست، است، است، بودن، بودن، بود. بود. من فردا شب تا ساعت 9 در خانه هستم. من فردا شب تا ساعت 9 در خانه هستم. من فردا شب تا ساعت 9 خونه هستم. من فردا شب تا ساعت 9 خونه هستم. تو 4 سال بزرگتر از من هستی. تو 4 سال بزرگتر از من هستی. تو 4 سال بزرگتر از منی. تو 4 سال بزرگتر از منی. چیزی آنجا هست؟ چیزی آنجا هست؟ چیزی اونجا هست؟ چیزی اونجا هست؟ بله، یه چیزی اونجاست. بله، یه چیزی اونجاست. من و آقای عسکری دوست هستیم. من و آقای عسکری دوست هستیم. من و آقای عسکری دوستیم. من و آقای عسکری دوستیم. شما و خانم پروین داوری خواهر هستید. شما و خانم پروین داوری خواهر هستید. شما و خانم پروین داوری خواهرین. شما و خانم پروین داوری خواهرین. بچه های آقای سالار زیبا هستند. بچه های آقای سالار زیبا هستند. بچه های آقای سالار زیبان. بچه های آقای سالار زیبان. چرا لباسش کثیف است؟ چرا لباسش کثیف است؟ چرا بابک ساعت 11 صبح خانه است؟ چرا بابک ساعت 11 صبح خانه است؟ چرا بابک ساعت 11 صبح خونه است؟ چرا بابک ساعت 11 صبح خونه است؟ تمرین 48. Exercise 48. به فارسی بنویسید. Put into Farsi. شما فردا شب کجا هستید؟ شما فردا شب کجا هستید؟ او کی به خانه ما می آید؟ او کی به خانه ما می آید؟ اونا کی اینجا هستند؟ اونا کی اینجا هستند؟ تو کی خانه هستی؟ تو کی خانه هستی؟ گربه من زیر میز می نشیند. گربه من زیر میز می نشیند. شما کی از فرانسه آمدید؟ شما کی از فرانسه آمدید؟ او کی از انگلیس می آید؟ او کی از انگلیس می آید؟ شما کی خرید می روید؟ شما کی خرید می روید؟ شما کجا می نشینید؟ نزدیک درخت سیب یا دور از آن؟ شما کجا می نشینید؟ نزدیک درخت سیب یا دور از آن؟ دوست شما چی می خرد؟ مرغ یا ماهی یا بوقلمون؟ دوست شما چی می خرد؟ مرغ یا ماهی یا بوقلمون؟ خانم من 3 کیلو سیب زمینی
و 1 کیلو گوشت گوساله خرید. خانم من 3 کیلو سیب زمینی و 1 کیلو گوشت گوساله خرید. زن من 3 کیلو سیب زمینی و 1 کیلو گوشت گوساله خرید. زن من 3 کیلو سیب زمینی و 1 کیلو گوشت گوساله خرید. سیب زمینی ارزان بود ولی گوشت گوساله خیلی گران بود. سیب زمینی ارزان بود ولی گوشت گوساله خیلی گران بود. چرا سیب زمینی خیلی ارزانتر از گوشت گاو است؟ چرا سیب زمینی خیلی ارزانتر از گوشت گاو است؟ چرا آنها هر سال به آمریکا می روند؟ چرا آنها هر سال به آمریکا می روند؟ چرا شما دیر می آیید و زود می روید؟ چرا شما دیر می آیید و زود می روید؟ شما روی چی می نشینید؟ شما روی چی می نشینید؟ شما چطور تا اینجا آمدید؟ شما چطور تا اینجا آمدید؟ من تا ساعت 9 شب در مدرسه بودم. من تا ساعت 9 شب در مدرسه بودم. من کمی کره از مغازه پدر شما می خرم. من کمی کره از مغازه پدر شما می خرم. من یک کمی کره از مغازه پدرتان می خرم. من یک کمی کره از مغازه پدرتان می خرم. بیا نزدیک من بنشین. بیا نزدیک من بنشین. بیا بنشین نزدیک من. بیا بنشین نزدیک من. من خیلی کوتاهتر از برادر بزرگ شما هستم. من خیلی کوتاهتر از برادر بزرگ شما هستم. تمرین 50. Exercise 50. جواب سوالهای زیر را در یک جمله بنویسید. Write a sentence in reply to the following questions. بزرگترین کشور جهان کدام است؟ بزرگترین کشور جهان کدام است؟ نام کشور شما چیست؟ نام کشور شما چیست؟ سردترین فصل سال کدام است؟ سردترین فصل سال کدام است؟ فردا کجا می روید؟ فردا کجا می روید؟ رنگ لباستون چیه؟ رنگ لباستون چیه؟ اسم بزرگترین شهر کشورتان چیست؟ اسم بزرگترین شهر کشورتان چیست؟ اسم خودتون چیه؟ اسم خودتون چیه؟ روزها کجا هستی و شبها کجا؟ روزها کجا هستید و شبها کجا؟ به نظر شما پاییز بهتر است یا بهار؟ به نظر شما پاییز بهتر است یا بهار؟ به نظر شما رنگ سفید قشنگتر است یا رنگ آبی؟ به نظر شما رنگ سفید قشنگتر است یا رنگ آبی؟ شما در تابستان میوه بیشتر میخرید یا در زمستان؟ شما در تابستان میوه بیشتر میخرید یا در زمستان؟ میوه در چه مغازه‌ای هست؟ میوه در چه مغازه‌ای هست؟ از چه دکانی نان میخرید؟ از چه دکانی نان میخرید؟ از چه فروشگاهی برنج و روغن میخرید؟ از چه فروشگاهی برنج و روغن میخرید؟ در شهر شما گوشت گرانتر است یا تخم مرغ؟ در شهر شما گوشت گرانتر است یا تخم مرغ؟ تمرین 51. Exercise 51. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. 1. گفت و شنود تلفنی.
A telephone call. 2 2 8 1 9 1. الو، منزل آقای مهندس کیوان؟ آقای مهندس هستن؟ گوشی؟ کیوان، تلفن. بنده مهندس کیوان، بفرمایید. سلام مهندس جان، من احمد راجی. سلام احمد جان، حالتون چطوره؟ خوبین؟ آره خوبم، خیلی متشکرم. شما چطورین؟ بچه ها خوبن؟ ممنونم، همه خوبن. پسرتون از ایتالیا اومد؟ آره، پریروز ساعت 6 صبح اومد. خب چشم شما روشن. متشکرم. خانم شما که از هند میان؟ اونم فردا شب ساعت 10 میاد. خب چشم شمام روشن. چه ساعتی میرین فرودگاه؟ ما ساعت 7 میریم فرودگاه. ما میایم، ولی یه کمی دیرتر. هواپیما چه ساعتی میشینه؟ ساعت 8 شب. خوشبختانه زود میاد. باشه، ما ساعت 9 میایم. شما کجا میشینین؟ تا آمدن شما ما نزدیک اطلاعات میشینیم. خوبه. تا فردا شب خداحافظ. قربان شما.